به خیال خودش زیر پتو میتونست امن باشه. ولی صدای پچ پچ بیشتر شد. به خودش گفت اصلا برام مهم نیست. دیگه خسته شدم. گوشامو میگیرم، ساکت میشه، میگیرم میخوام. اولش که گوشاشو گرفت اوضاع خوب پیش میرفت. ولی کم کم تختش شروع کرد به لرزه هایی که باعث شد وسایل کنار تختش بیفتن پایین. اینجا بود که دیگه نمیتونست همونجا ساکت بمونه. باید یه کاری میکرد. وقتتون بخیر، خوش برگشتید به چنل خودتون. من حنا هستم در کانال میس هانز و با داستانی امروز در خدمت شما هستیم که شما خودتون تصمیم گیرنده خواهید بود که ماجرای این داستان، پیچیدگی های این داستان مربوط به چه موجود ماورایی میشه. شخصیت داستان ما دختر جوانی با نام لیلی. البته کل زندگانیش رو اینجا میخوایم بررسی کنیم با ماجراهای عجیب و غریب یا پیچیدگی‌های خیلی مرموزی که خودش برای ما تعریف کرد. لیلی از همون کوچیکی، از همون 5 و 6 سالگیش که به خاطر داره، خیلی چیزای عجیبی در مورد زندگیش، اطرافش و در مورد اتفاقا براش شروع کرد به رخ دادن. لیلی از همون اول همیشه به مادر و مادر بزرگ خودش میگفت که وقتی شماها میرید میخوابید، من سایه هایی رو میبینم که از توی حال رد میشن. من میبینم آدمایی رو که نشستن توی آشپزخونه و دارن با هم صحبت میکنن، ولی تا من بیام شما رو صدا کنم برمیگردم میبینم دیگه اونا اونجا نیستن. مادر بزرگ لیلی همیشه احساس میکرد که دور لیلی یک حاله‌ای میبینه و اطراف لیلی یک انرژی میبینه. برای همین بود که تصمیم گرفت از همون 6-7 سالگی لیلی یک گردنبندی که توش دعا نوشته شده، دعای رحمانی نوشته شده رو به گردن لیلی بندازه. از اون تایم اتفاقها تغییر کرد و مشکلاتی که لیلی داشت و چیزایی که میدیدم و بقیه نمیدیدن یه خورده کمتر شد. در سن 9 یا 10 سالگی که لیلی بچه خیلی فعالی بود و همیشه برای بازی کردن میرفت توی کوچه، از مادرش خداحافظی میکنه و میاد تو کوچه که شروع کنه با بچه ها بازی کردن. و همینطور که مشغول بازی بود، توپ میفته پشت یه وانتی که توی کوچه پارک بود و لیلی بدو میره توپ رو برداره. زمانی که توپ رو برمیداره بیاد وسط خیابون، تنها صدایی که میشنوه صدای کشیده شدن ترمز ماشین بود و احساس کرد یک دستی روی تخته سینه‌اش خورد و پرتش کرد به عقب. زمانی که به خودش اومد دید همه بالا سرش هستن. مادرش جیغ میزنه و بهش میگه حالت خوبه؟ اتفاقی برات افتاده؟ چی شده؟ چرا وسط خیابون بودی؟ مگه نگفتم مراقب خودت باش؟ و لیلی این ور اون ور نگاه کرد، گفت من نمیدونم، من فقط رفته بودم توپو بردارم، یکی منو کشید عقب. یکی از دوستاش گفت کسی تو رو نکشید عقب، تو خودت یه دفعه انگاری که یه آدم قدرتمندی هستی، از وسط خیابون پرت شدی عقب. در حالی که مادر لیلی بهش میگفتش که خوب شد سریع اومدی عقب، وگرنه این ماشین با این سرعت حتما داغونت کرده بود دخترم. میبرتش بالا و یه آبغندی بهش میده، در حالی که لیلی اونقدر حالش بد نبود، فقط تحت تاثیر فشاری بود که روی قفسه سینه‌ش بود. و همش میگفت مامان اینجا خیلی درد میکنه، نمیدونم چی بود منو هل داد، چقدر دستاش گنده بود، چقدر دستاش پر حرارت بود. و مادرش میگفت که خیالاتی شده، حتما به خاطر اینکه افتادی زمینه و اینجات آسیب دیده، اگه بخوای ببرمت دکتر. گفت نه اصلا من مشکلی ندارم. همینطور که دست زد به دور گردنش گفت گردنبندم مامان، دعام نیست. و مادرش گفت ول کن لیلی، دعایی خرافات چیه؟ حالا مادر بزرگت یه کاری کرده، این مادر پدر تو هم که اصلا کارهای عجیب غریبی میکنه، ولش کن، دعا رو میخوای چیکار کنی؟ حتما وقتی که افتادی زمین توی کوچه افتاده و گم و گور شده. انقدر لیلی اصرار کرد، پافشاری کرد، اصرار کرد، گفت نه من بدون اون نمیتونم و دوباره اونا میان سر وقتم. مامانش میگفت چی میگی، کی میاد سر وقتت؟ گفت تو رو خدا بیا بریم توی کوچه رو نگاه کنیم هست یا نه. رفت با مادرش توی کوچه، هر چقدر گشت این طرف اون طرف، کنار جو، زیر شمشاد، اصلا هیچ خبری نبود و پیداش نکرد. گم شدن اون دعا شروع ماجراهای بسیار پیچیده، نه تنها توی زندگی خود لیلی بلکه توی زندگی تمام خانواده اونها. کم کم از اون شب لیلی خواب راحتی که شب داشت رو از دست داد. با کمک اون دعا بود که میتونست در آرامش باشه، ولی
کم کم صداها، پچ پچ ها و نجوا شروع شد. در حدی که صبح برای مدرسه نمیتونست از جاش بلند شه. توی مدرسه چرتی میشد و خوابش میبرد و زمانی که شب تاریک میشد، به خصوص از ساعت 11 شب که میگذشت، خودش میدونست که قرارش شروع بشه. توی اتاقش چراغ خوابی داشت، همیشه سعی میکرد اون رو روشن بگذاره. بیشتر مواقع اون چراغ خواب میسوخت. یک شب، 2 شب، 1 هفته، 2 هفته روشن میذاشت و بعدش متاسفانه میسوخت. دوباره پدرش براش میخرید، اما باز هم همین وضع ادامه داشت. زمانی که توی اتاقش تنها بود و اتفاقا افراد دیگه خونه هم بودن، صدای پچ پچ ها شروع میشد و حس میکرد صدای همه همسایه ها رو میتونه بشنوه. یه بار حتی بلند شد رفت توی حال رو ببینه و گفت مامان شما دارین صحبت میکنین؟ مادرش گفت نه، من نشستم اینجا دارم کتابمو میخونم. چیزی شده؟ گفت نه هیچی. چون مادرش اصرار داشت که اگر تو چیزی میشنوی ببرمت پیش روانپزشک، حتما یه مشکلی، یه اختلالی چیز است، وگرنه خرافات چیه، ما روح و جن و پری و اینجور چیزا نداریم. و همین لیلی رو خیلی اذیت میکرد، چون نمیتونست به راحتی با مادرش حرف بزنه. چندین بار رفته بود پیش مادر بزرگش، ولی مادر بزرگش 1 یا 2 سالی بود که خیلی حالش بد بود، آلزایمر شدید داشت و دیگه میگفتن آخراش هست. چندین بار در مورد دعا باهاش حرف زد، ولی مادر بزرگش همینطور نگاش کرد و متاسفانه نمیتونست کمکی بهش بکنه. شبها اتفاقات پیچیده‌تر و بدتر شدن. یه شب به خاطر اینکه لیلی خیلی میترسید، به یکی از دوستاش گفت مامانتینو بگو شب بیا اینجا بمون، من خیلی تو اتاقم میترسم. اون دوستش هم اهل هیجان بود و میگفت آره آخ جون، حتما میتونیم احضار روح کنیم و توی اتاقت حتما اتفاقای خیلی ترسناک میفته اونجوری که تو میگی. میگه حالا بیا، فکر نمی‌کنم اصلا خوشت بیاد. دوستش که میاد تا ساعت 11-12 شب شروع میکنن با هم بازی کردن و کاراشونو کردن و 12 دیگه میرن توی جاشون و اون دوستش هم با هیجان میگفت لیلی چرا اتفاقی نمیفته؟ پس لیلی میگفت نذار شروع کنن و اگه شروع کنن دیوونه میشی تا صبح. و اون دوستش خیلی سریعتر از لیلی هم خوابش برد و گفت بابا تو دروغ میگی، اصلا هیچ خبری توی اتاقت هم نیست. میگه من صدا میشنوم و چراغا خاموش روشن میشه و وسیله‌ها میلرزه، اصلا راستش رو نمیگه. دوستش که خوابید، لیلی بیدار بود، بخاطر اینکه داشت فکر میکرد که چی شده که الان مثلا این دوست من اینجاست، هیچ اتفاقی نمیفته، که کم کم صدای قدم‌ها شروع شد. قدم‌هایی که انگار یه آدمی داره بیرون در اتاقش میره برمیگرده. اولش دوستش رو بیدار نکرد، چون گفت شاید حتما مامان بابام دارن میرن و میاد، که نه، این اتفاق نبود. مادر پدرش خواب بودن و این خبر نبود. لیلی سعی کرد نترسه و یه سری از آیه ها و سوره هایی که مادر بزرگش بهش گفته بودن رو شروع کرد به خوندن، ولی صدای قدم ها نزدیکتر شد. در اتاقش که یه خورده جفت بود نزدیک به بسته بود، با صدای باز شد، در حالی که هیچ چیزی پشت در نبود. قدم ها 1، 2، 3 نزدیکتر شدن. لیلی اینجا فهمید که چیزی داره بهش نزدیک میشه. دوستش رو بیدار کرد و دوستش تا اینکه به خودش بیاد گفت چی میگی بابا، دارم میخوابم، ولم کن دیگه. همون لحظه دوستش وقتی که به آینه اتاق لیلی نگاه کرد، جیغ کشان شروع کرد به تکون دادن همه چی و گفت بریم باید از اینجا بریم، این چیه تو آینه، اینا چیه تو اتاقت داری، میخوای منو بترسونی؟ وقتی که جیغ زد، مادر لیلی اومد و گفت چیزی شده، اتفاقی افتاده؟ بدو از تو اتاقش اومد و لیلی گفت نه مامان چیزی نیست، دوست من از یه چیزی توی آینه ترسیده. مادرش چراغ روشن کرد، گفت چیزی توی آینه نیست که، این لباسو گفتم 100 بار دم در کمد آویزون نکن، هی توی آینه میبینیش فکر می‌کنی روحی چیزیه. در حالی که دوست لیلی به خودش میلرزید و رنگش شده بود گچ، از ترس نمیتونست حرف بزنه، لیلی به مامانش گفت مامان میشه یه خورده آب قند بیاری برای این دوستان، فکر کنم اشتباهاً یه چیزی رو دید ترسید، میشه براش یه چیزی بیاری؟ مادرش میگه آره عزیزم. رفت از اتاق بیرون و لیلی شروع کرد دوستش رو تکون دادن و بهش گفتش که چیکار میکنی؟ مگه بهت نگفتم تو اتاق من از این چیزاست دیگه؟ چرا انقدر میترسی؟ من که بهت گفتم. چی دیدی؟ من تا حالا چیزی ندیدم، من خیلی کوچیک بودم دیدم. چی دیدی؟ دوستش هیچ صحبتی نمیکرد و لیلی بهش گفت اگه نمیتونی بگی بذار الان مامانم که اومد آب قند رفت بهت یه دونه دفتر میدم، تو شروع کن نقاشی کردنش. دوستش سرش رو تکون داد ولی چیز دیگه ای نگفت.
مادر لیلی اومد، آبقند و داد و بعدش هم شب بخیر گفت و گفت من این چراغ راهرو رو روشن می‌ذارم به خاطر اینکه دوستت نترسه. حالا فردا مادر پدرش میگن ما اینجا تونل وحشت داریم برای بچه. چراغ راهرو رو روشن گذاشت و از اتاق رفت بیرون. دوست لیلی زمانی که لیلی یک دفتر رو بهش داد شروع کرد به نقاشی کردن، ولی فقط اون مداد رنگی تیره رو برداشت و یک سایه بزرگ کشید با چشمان خیلی بزرگ قرمز رنگ. و لیلی گفت خب این چیزی که داری میکشی من چه میدونم اون چه موجودیه. دوستش هیچ حرفی نزد و گفت میشه خواهش کنم که دیگه راجبش صحبت نکنیم؟ اصلا نمیخوام راجبش هیچ حرفی بزنم، فقط تو بیدار باش، من بخوام صبح برم خونم، من حوصله ندارم دیگه باورم نمیشه همچین چیزایی تو اتاق تو اینجا موندی به مامانت اینو چیزی نگفتی. لیلی هم گفت باشه من که هر شب بیدار هستم تا صبح، تو اگه دوست داری بخواب. تا صبح هیچ خبر خاصی نشد. صدای قدم‌ها رو یکی دو بار لیلی شنید ولی با سپیده صبح دیگه خبری نبود. از فرداش دوست لیلی دیگه باهاش صحبت نکرد و کم کم دوستانش رو بسته است. صدای پچ پچ ها و اتفاقهای عجیب ادامه داشتن تا اینکه یکی از شبها زمانی که از جلوی آینه داشت رد میشد احساس کرد چیزی توی آینه است ولی به روی خودش نیاورد. اومد نشست توی تختش و صداها شروع شدن که لیلی آیا میدونی که چه اتفاقی میخواد بیفته؟ و لیلی به خودش میگفت با من حرف نزنین، من اصلا نمیخوام با شما هیچ ارتباطی داشته باشم. صدا ادامه داشت و صداها شروع کردن به تعریف کردن یک داستان مربوط به 1 یا 2 سال بعد از این اتفاق بود که ماجرای جدا شدن و طلاق گرفتن مادر و پدر لیلی رو، در حالی که مادر و پدر لیلی ارتباط بسیار بسیار خوبی داشتن و اون صداها به لیلی گفتن اگه تو با ما حرف نزنی ما کاری میکنیم که مادر و پدرت از هم جدا بشن و تو میشی تک و تنها و ما هر موقع بخوایم میتونیم بیایم. لیلی به اونا گفتش که من نمیخوام صداتون رو بشنوم، حتما میخوایم منو بترسونید، مادر بزرگم به من گفته که شما آدما رو میترسونید. و اونا بهش گفتن که طول نمیکشه که دیگه اون حامی که داری هم از دست بدی. اینجا لیلی متوجه منظور نشد ولی 1-2 هفته بعد خبر فوت مادر بزرگش رو بهش رسوندن. در حالی که با تعجب داشت به اتفاقای اون شب فکر میکرد به خودش گفت نکنه واقعا ماجرای طلاق واقعی باشه. وقتی که ختم تموم شد و اوضاع و احوال به حالت عادی برگشت لیلی مادرش رو صدا کرد بهش گفت میشه یه چیزی ازت بپرسم؟ من دیگه الان بزرگم، من بچه نیستم، میشه به من بگی که آیا تو با پدر مشکلی داری، میخواین از هم جدا بشین، میخواین طلاق بگیری؟ مادرش گفت زبونتو گاز بگیر، این چه حرفی میزنی؟ من و پدرت هیچ مشکلی با هم نداریم، این حرفا مسخره بازی چیه؟ باز کی پرت کرده بین فامیل یکی از این حرفا زده؟ دیگه از این حرفا نزنی، اصلا هم اینطوری نیست. در حالی که ماجراها ادامه داشت و حتی شبا که لیلی بیدار بود و میخواست بره سمت آشپزخونه چیزی بخوره یک سایه‌ای دنبالش میکرد. لیلی تمام مدت سعی میکرد که توجه نکنه ولی خیلی وقتا لیوانی رو مینداختن میشکوندن، لوازم آشپزخونه رو تکون میدادن، جابجا میکردن، لوازم خود لیلی گم میشد و همیشه مادرش مقصر میدونست و همش سرزنش میکرد، میگه تو انقدر حواس پرتی، انقدر به چیزای مسخره فکر میکنی که یا لوازم رو میشکونی یا چیزا رو جابجا. بعد از اون تاریخی که اون نجواها و صداها بهش گفته بودن، مادر پدر لیلی در کمال ناباوری زمانی که لیلی 15 سالش بود به خاطر خیانتی که نه هیچ وقت ثابت شد نه طرفین اصلاً حاضر شدن با هم حرفی بزنن رابطهشون به طلاق کشید. و چون پدر لیلی بهش گفت که من نمیتونم تو این شهر بمونم، برای کارم باید برم، لیلی گفت من اینجا زندگی دارم، درس دارم، زندگی دارم، میخوام بمونم اینجا، من پیش مامان پس خواهم. و لیلی موند تنها به همراه مادرش. بعد از جدایی مادر و پدر لیلی اوضاع نه تنها بهتر نشد بلکه صدای قهقهه‌های نیمه شب و صداهای ترسناک نیمه شب درست و حسابی نمیذاشت که لیلی به زندگیش برسه. تو این شرایط خیلی سعی میکرد با رفتن سر خاک مادر بزرگش، با صدا کردنش، انرژی گرفتن ازشون، حس میکرد یه موقع‌های روح مادر بزرگش در کنارشه. یه موقعی وقتی بهش فکر میکرد تمام اون صداها از بین میرفت ولی بازم حاضر نبود به مادرش بگه که چه اتفاقی داره میفته. و میرسیم به ماجرایی که مربوط به 17 سالگی لیلی هست. لیلی
شروع کرده بود برای کنکور خوندن و خیلی خیلی مصر بود که رشته‌ای که میخواست رو قبول بشه و شبها تا دیر وقت بیدار بود. ولی هر موقع که عددی به 11 میرسید یا دقیقه‌ای روی 11 بود، یک احساس خیلی خوبی بهش دست میاد و فکر میکرد که تمامی ماجرایی که براش رخ داده، تصور میکرد که این اتفاقایی که رخ داده همشون یه نشانه بوده از خاص بودنش، از متفاوت بودنش. ولی زمانی که دقیقه از 11 میگذشت، ساعت از 11 میگذشت، همه چیز ترسناک میشد، همه چیز منفی میشد و چون برای کنکور میخوند نمیخواست که تمرکزش رو برای چیز دیگه ای بذاره و شب شروع کرد به درس خوندن. ولی صداها این بار بیشتر از همیشه بودن. به حدی صداها زیاد بود که باعث میشد حتی احساس کنه یه نفر کنار سرش وایسه و توی گوشش پچ پچ میکرد، چیزهای ناراحت کننده رو میگفت، اتفاقهایی که برای دیگران قرار بود رخ بدن و طی این سالها بارها و بارها هم رخ داده بودن، از مرگ آدمهای مختلف تا مشکلات دیگران، دروغهای دیگران. به خاطر همین چیزا بود که لیلی دوستان زیادی نداشت، در حالی که وقتی که کوچیک بود بچه خیلی شادی بود و بچه خیلی فعالی بود. دایره دوستانش بسیار بسیار محدود بود و به خاطر همین خیلی تنها بود. یک شب که خیلی این زمزمه ها و پچ پچ ها زیاد شدن، به خیالش رفت زیر پتو و به خودش گفت که من الان شروع میکنم به دعا خوندن، شروع میکنم به خوندن سوره‌هایی که بلدم و حتما اونها منو ول میکنن. شروع کرد به خوندن ولی هیچ اتفاقی نیفتاد. دیگه اعصابش خورد شد، گفت من فردا روز مهمیه برام، گوشامو میگیرم تا اینکه راحت شد. با گرفتن گوشاش اولش سکوت خیلی شیرینی بود و حس کرد که من چرا تمام مدت این کار انجام نمیدادم، چقدر راحت شدم، دیگه هیچ صدایی نمیشنوم و با خیال راحت میتونم بخوابم. اما توی همین فکر و خیال بود که تختش شروع کرد به لرزیدن. تختش چوبی بود و خیلی سنگین بود، حتی موقعی که استی میافتاد پشتش خیلی به سختی میتونست اون رو برداره. تخت شروع کرد به لرزیدن و از لرزشش چیزایی که کنار تختش و پا تختش بود افتادن زمین و اونجا بود که دیگه گفت دیگه نمیتونم تحمل کنم، حتما باید برم مامانو بیدار کنم، الان که اینا منو حسابی میخوان ببرن، منو میخوان تسخیر کنن، اصلا معلوم نیست چه خبره. دستش رو از گوشش آورد بیرون و لرزش تخت متوقف شد. زمانی که لرزش متوقف شد، سرش رو از زیر پتو آورد بیرون و متوجه شد که هوا روشن شده و اصلا چند ساعت گذشته انگار پرش داشته و کل شب رو نفهمیده. شاید خواب بوده، شاید بیدار بوده. پتو رو زد کنار، اما دید روی دست و پاهاش جای کبودی هست. انگار چیزهای دست و پاش رو محکم گرفته بود. از جاش بلند میشه، روز مهم امتحانش بود، میره و آزمونش رو اتفاقا خیلی خوب هم میده و اون سال برای کنکورش قبول میشه. شادمان از اینکه تو محیط جدیدی قراره وجود داشته باشه، حضور داشته باشه، دوستان تازه‌ای داشته باشه، چون مدت‌ها بود که دیگه دوستان خوبی نداشت و همه دوستاش بهش میگفتن تو دیوونه‌ای و مشکل روانی داری. ورود به دانشگاهش اتفاقای خیلی خوبی بود. آدم‌ها بهش توجه می‌کردن چون زمزمه و پچ‌پچ در مورد اونها رو میشنید، راز اونها رو میدونست چطور میتونه بهشون نزدیک بشه و همیشه عدد 11 شروع شد براش خوششانسی آوردن. مشکلات پچ‌پچ ها تبدیل شد به یک قدرت و از اون قدرت استفاده کرد. بعد از مدتی، بعد از 1 سال که با اون دوستان و رفقا میگذشت و با اونها سپری میکرد زمان رو، اونا بهش گفتن که یک میهمانی هست، حتما پنجشنبه تو هم بیا. وقت از این موضوع دل تو دلش نبود و بسیار خوشحال بود. برای روز پنجشنبه هم رفت لباس جدیدی خرید، چیزای تازه خرید برای اینکه بتونه بپوشه و همون روز از صبحش سردردای عجیب غریب داشت. انگار یه چیزی میکوبید توی کلش و سردردش رو بیشتر میکرد. به مادرش نگفته بود که میهمانی که میخواد بره یک میهمانی مختلط هست، چون اگر میگفت مادرش اجازه نمیداد. برای همین بود که قرار بود بگه من با یکی از دوستان میرم، ولی اون روز اتفاقا عجیب غریب بود. وسایلی که میخواست و گم میکرد، پیدا نمیکرد و هر چقدر میگشت دنبال چیزی که باید نبود یا دیرتر از زمانی که باید آب وز شد برای اینکه بره همون. و رسید به ساعت 6 و 7 بعد از ظهر. سرش خیلی درد میکرد. به مامانش گفت مامان منو 1 ساعت بعد بیدار کن، من باید برم خونه فلانی. و قرص خورد و خوابید. زمانی که چشاش رو باز کرد ساعت 12 شب.
رفت به مادرش شروع کرد جیغ و داد که مگه بهت نگفتم 1 ساعت بعد بیدارم کن؟ گفت من بیدارت کردم، خودت گفتی من نمیرم و اینم نشونش اینو به من دادی، به من گفتی اینو بگیر، من اگه سر داد و قال کردم این ساعت رو بهم نشون بده، به من بگو که من اصلا نمیخواستم برم. خیلی ناراحت بود، اومد توی اتاقش در رو کوبید و موبایلش رو برداشت، دید که چقدر تماس و پیام از دست رفته داره. دید توی گروهی که با هم داشتن با دوستاشون چقدر پیام هست و به خودش گفت وای حتما الان من همه دوستامو از دست میدم. یکی یکی پیام ها رو که باز کرد متوجه شد اصلا اون چیزی که فکر میکرده اتفاق نیفتاده. میهمانی که شروع شده، آتش سوزی عجیب و غریبی توی این مهمانی رخ داده و حتی خیلی از اون بچه‌ها مصدوم شدن و بیمارستان بودن. پیام‌ها مربوط به اونهایی بود که تونستن از آتش‌رون سالم به در ببرن و داشتن به بقیه میگفتن که حتما به مامان فلانی بگو، به بابای فلانی بگو. و اونجاست که فهمید نکنه چیزایی که من میبینم و میشنوم اصلا چیزای بدی نیستن و تک تک اونها میخوان به من کمک کنند. از اون به بعد با جمع همون دوستانی که داشت و اونهایی که حالا سلامت بودن و سالم بودن و ادامه ارتباط رو داشتن، یه گروه کوچیکی داشتن و عکسای شخصیشون رو توی اون گروه میفرستادن. بعد از 1-2 ماه یه عکس خصوصی که توی اون گروه گذاشته بود پخش شد و تو کل دانشکده متاسفانه همه اون عکس رو دیدن. به حدی ناراحت بود چون فکر میکرد دفعه دومیه که از دوستانش داره لطمه و ضربه میخوره. و بعد از ظهر که اومد خونه خیلی عصبانی بود. مادرش گفت چی شده؟ گفت هیچی، یکی از دوستام فکر کنم عکسمو پخش کرد و مادرش بهش گفت حالا ایرادی نداره و این رفتار مادرش عجیب بود چون معمولا سرزنشش میکرد. بهش گفت دخترم اصلا مهم نیست، این چیزا اتفاق میفته بعد این مدت از بین میره و اشکالی نداره، این دوستای تو قرار نیست همیشه در زندگیت باشن، همه قرار نیست همیشه با ما باشن. و رفت توی اتاق شروع کرد گریه کردن، انقدر گریه کرد تا اینکه ساعت 10-11 شب بود و چشاشو بس از ناراحتی خیلی زیادی که دوباره دوستانش رو، دوباره اعتمادی که بین دوستان جدید رو از دست داده بود، دستاش رو به هم محکم فشار داد و گفت که اگر کسی صدای منو میشنوه، اگر مادر بزرگ اگه تو هستی و صدای منو میشنوه یه نشانه به من بدید، من وگرنه ممکنه بلایی سر خودم بیارم، چون واقعا خسته شدم از این همه اتفاق، از این همه ناراحتی خستم. چشش رو که باز کرد این طرف و اون طرف رو نگاه کرد، دید هیچ خبری نیست، ولی از کنارش یک پروانه در حالی که پنجره اتاقش بسته بود و اصلا هیچ وقت تو خونه اونا جونور خاصی نبود، یک پروانه سفید خیلی خوشگل از کنارش رد شد و رفت روی پرده نشست. اونجا متوجه شد گاردینی که محافظی که همیشه نشانه های 11 رو بهش نشون داده و هواش رو داشته مادر بزرگش بوده، به خاطر اینکه اسم مادر بزرگ لیلی پروانه. از فردای اون روز انرژی های لیلی کاملا تغییر کرد، حتی رفت روی دستش عدد 11 رو تتو کرد، به خاطر اینکه میدونست این یه نشانه هست، یک خبری هست و همه چیز رو شروع کرد از نو ساختن. حتی شروع کرد چیزای جدید رو یاد گرفتن، کارهای جدید رو انجام دادن، ولی نمیدونست توی کدومش میتونه بهتر باشه. توی یکی از همین کلاسایی که میرفت با یه پسر جوانی آشنا شد و این پسر جوان خیلی آدمی بود که جذابیت زیادی داشت و با لیلی خیلی محبت میکرد، با هم بیرون میرفتن. 4 یا 6 ماه از دوستیشون که گذشته بود حتی لیلی اون رو به مادرش معرفی کرد و اتفاقا مادرش هم از اون پسر جوان خوشش اومد. ولی بعد از مدتی دوباره نجواها و صداها شروع شدن. از جلوی آینه که میگذشت عملاً میدید که چیزی توی آینه هم داره براش دست تکون میده، هم بهش لبخند میزنه. به خودش میگفت هیچ معلوم نیست که دوباره چه اتفاقی میخواد بیفته. چند روز بعد از این اتفاقها و این موضوعاتی که رخ داد، دوست پسرش بهش زنگ زد و بهش گفت که کارهای مهاجرتش با خانواده‌اش درست شده و برای همیشه داره از ایران میره. و زمانی که لیلی بهش گفت خب چرا توی این مدت منو مسخره خودت کردی، من تو رو به مادرم معرفی کردم، من تو رو آوردم تو محیط زندگیم، پسر گفت که من اون موقع فکر میکردم کارامون درست نمیشه و داشتم این رابطه رو برای تنهایی هم پر میکردم و ما دیگه نمیتونیم با هم باشیم. و اینجا بود که لیلی قصه ما توی سن 23 سالگی ضربه بعدی عاشقانه رو خورد و دیگه فکر میکرد که روز و شبش به هم ریخته. اینجا بود که آینه اتاقش رو شکوند، همه وسایل اتاقش رو به هم ریخت و مادرش که دید خیلی ناراحته بهش گفت لیلی اشکال نداره، بیا
یه چند روزی با هم بریم کیش پیش این دوست من، این فامیل دورمون بمونیم، حتما آب و هوات عوض میشه. ولش کن این آدما رو، به خدا دخترم اینا همه فراموش میشه، اینا همه مسیر توه. و لیلی گفت که باشه. فرداش با هم رفتن فرودگاه و رفتن به سمت کیش و روز بسیار بسیار گرمی بود. اما خب لیلی تنها نشسته بود توی هتل و داشت بیرون رو نگاه میکرد. مادرش هم گفت میره یه سری به اون دوست قدیمیش بزن و شب دیر وقت برمیگرده. بهش گفت تو هرچی دوست داری میتونی سفارش بدی و برای خودت غذا بگیری. لیلی شروع کرده بود، یه مدتی بود که داشت داستان مینوشت، دفتر خاطراتش رو پر میکرد. البته زمانی بود که اون پسر در زندگیش بود و داستانهای خیلی زیبا و کوتاهی مینوشت. قصدی از نوشتن اون داستانها نداشت، ولی همیشه دفترچش کنارش بود. بعد از ظهر که میشه دفترچش رو برمی‌داره، میره نزدیک به لابی، یک فضای بازی بود، اونجا میشینه برای خودش یه سری خوردنی سفارش میده و شروع میکنه به نوشتن دفترچه خاطراتش. بقیه ورقاش هم روی میز بود و همینطور که داشت مینوشت و دم غروب بود، یه دفعه یک آقای میاد نزدیکش. ببخشید خانم، معذرت میخوام مزاحمتون میشم. شما نویسنده هستین؟ لیلی سرشون میاره بالا، میبینه یه مرد جوانی حدود 30-35 ساله است که قد و قامت بلندی داره و آدم شسته رفته‌ای هست. یه حلقه هم تو دستشه. اونجا میفهمه که خب شاید این آدم ازدواج کرده باشه، نکنه میخواد مثلا از من سوء استفاده کنه. و به اون طرف میگه که نه خیر، ولی بدم نمیاد که نویسنده باشم. و اون پسر جوان بهش میگه که چقدر جالب، من یه جایی، ما یه شرکتی داریم، ما یه گروه فرهنگی هنری داریم که هم برای تئاتر کودکان، هم برای این تیکه های کوچیکی هست که توی تلویزیون داستان های کوتاهی خونده میشه، احتیاج به نویسندگان جوان داریم. واسه ببینم شما اگه دوست داشته باشید حتما به اکیپ ما ملحق بشید. لیلی که اینجا تعجب کرده بود که من که از این شانسا ندارم، چون تصور میکرد که توی زندگی شانسی نداشته، در حالی که اصلا اینطور نبوده. نشانه هایی رو دیده که شاید خیلی ها ندیده بوده باشن. به اون طرف گفت که من که نمیتونم به شما اطمینان کنم، الان مادرم نیست، حالا باید وایسین تا مادرم بیاد. طرفش میگه حالا من میتونم یکی از داستانهای شماره داستان کوتاهی اگه داری من بخونم و بعدش ببینم که ما میتونیم با هم کار کنیم یا نه. لیلی با اخم و تخم و ناراحتی گفت اینو من چند وقت پیش نوشتم، اون روز حالم خیلی خوب بوده که اینو نوشتم. اون آقای جوان داستانو میخونه و میبینه که چقدر اون داستان میتونه برای یک نمایش عروسکی کوتاه یک سوژه خیلی خوبی باشه. و کارتشو میذاره روی میز و به لیلی میگه که حتما به ما زنگ بزن، ما دفترمون توی تهران هست و حتما میتونیم با هم قرارداد ببندیم. من فکر می‌کنم تو یکی از آدمای خیلی قوی توی بخش نویسندگی بشه. لیلی از طرف خداحافظی میکنه و به کارت نگاهی نمیکنه. همینجوری که ورقاشو جمع میکنه دیر وقت میشه و دیگه ساعت 10-11 بوده. برمیگرده بره توی اتاقشون. مادرش هم میاد و داستانو برای مادرش تعریف میکنه و کارتو به مامانش میده. میگه مامان تو فکر می‌کنی اینا دروغ میگن، فکر می‌کنی الکن، اینا خب منو مثلا اینجا پیدا کرده، من انقدر خوش شانس باشم. که مادرش میگه ای وای چه جالب، شماره طرفو دیدی؟ بعد لیلی میگه که نه، من اصلا به کارتش نگاه نکردم، بخاطر اینکه خیلی فکرم درگیر بود. گفت اینا رو شمارهش ببین چقدر عدد 1 داره. و لیلی وقتی اونو نگاه میکنه متوجه میشه که به تتوی دستش نگاه میکنه و میگه که مامان نگاه کن، من میگم این 11 یه چیزی هست. و مادرش میگه اشکالی نداره، چند روزیه که برگشتیم دوتایی با هم میریم، منم باهات میام اگه لازمه مثلا این وکیل چیزی هم میگیریم، قرارداد تو اگر لازم باشه با هم مطالعه کنیم. وقتی که برمیگردن با خوشحالی یه سری از داستاناش رو دسته‌بندی میکنه و انرژی خیلی خیلی خوبی داشته. چیزای تاریک دیگه دور و برش نبوده، اتفاقای عجیب غریب نیفتاده بوده و نوشته‌هاش رو جمع و جور میکنه و زنگ میزنن به اون دفتر قرار میذارن میرن و مادرش هم اونجا رو میبینه و با یکی از فامیلاشون که وکیل بودم قراردادو با هم مرور میکنن، عکس قراردادو میفرسته و طرف هم میگه که هیچ مشکلی نداره، فقط در مورد دستمزدشون عددی که میخواید رو وارد کنید و بنویسید و تمام میشه. قرارداد رو میبندن و میان بیرون و همون موقع بود که لیلی به خودش میگه که چقدر جالب آدم یه چیزی رو از دست میده چیزای بهتری رو به دست میاره و به مامانش میگه که چقدر خوبه این اتفاق افتاده، من حس میکنم انرژی زندگیمون داره تغییر میکنه. همون لحظه ماشین با سرعت از کنارش رد میشه و به خودش میگه که نکنه الان من دارم این انرژی رو میگیرم قراره اتفاق بدی بعدش برای من بیفته، همونطور که دوستامو از دست دادم، اون آدم احساسیمو از دست دادم. ولی مامانش میگه بیا چرا رفتی تو فکر، بیا تاکسی گرفتم میخوایم برگردیم خونه. برمیگردم به خونه و اینجا لیلی شک داشته، تردید داشته اینکه از پس اون کار برمیاد میتونه نویسنده خوبی برای اون اکیپ باشه، برای اون گروه باشه یا نه.
چندین ماه میگذره و کارهایی که لیلی انجام میداد توی اون مؤسسه فرهنگی خیلی بولد شد، خیلی پررنگ شد و آدمای خیلی مهمی باهاش ارتباط گرفتن. ولی رسید به یک جایی که بعد از چند ماه به یک سوژه‌ای که بهش داده بودن رسید، هر چقدر فکر میکرد نمیتونست برای اون سوژه چیزی بنویسه. اصلا دست و دلش به نوشتن نمیرفت و خیلی تحت فشار بود و این ددلاینش داشت تموم میشد، تایم و محدوده زمانی که بهش داده بودن داشت تموم میشد و خیلی از این موضوع ناراحت بود. مادرش بهش میگه اشکالی نداره، دوباره حتما از یه جای انرژی بهت میرسه و انگیزه نوشتن رو به دست میاری. همینطور که خیلی ناراحت بود و دیگه میخواست زنگ بزنه به اون مؤسسه بگه که قرارداد من اصلا لغو کنید، من دیگه اصلا فکر میکنم نمیتونم بنویسم. بعد از ظهر بود و در همین فکرها و خیلی ناراحتی و فشار بود، شروع شد تلفنش زنگ خوردن. موبایلش زنگ خورد و وقتی که موبایل رو دید شماره ناشناس، یه بار ریجکت کرد، گذاشت کنار و همینطور که داشت فکر میکرد چجوری من با آقای فلانی بگم که من دیگه همه خلاقیتم همین بود و دیگه هیچ ایده ای ندارم، دوباره بعد نیم ساعت یه ساعت تلفنش زنگ خورد و توجهی بهش نکرد. شروع شد پیام اومدن به موبایلش. پیاما رو از دور نگاه میکرد، میدید چقدر پشت سر هم یه نفر داره پیام میده. به خودش گفت نکنه همین بچهای شرکتن و میخوان یه حرف مهمی بزنن، نکنه مثلا پروژه کنسل شد. موبایلش رو برداشت و نگاه کرد، دید که یه نفر داره میگه آره من برای مسافرت اومدم، میخواستم ببینمت، یه حرف مهمی دارم. همون دوست پسرش که بهش گفته بود من برای مدت کوتاهی تو رو لازم داشتم و برای خوشگذرونی بود، همون آدم یه سفری کرده بود و داشت به لیلی میگفت که بیا که همو ببینیم. دوباره تلفن لیلی تو دستش زنگ خورد و دیگه هوا تاریک شده بود و شب بود. با نگرانی نگاه کرد و گفت نکنه این نشانه‌ای که من باید جواب بدم. تلفن رو برداشت و شروع کرد حال و احوال و از اون طرف خط بهش گفتش که لیلی جانم، عزیز من، لیلی من، میخوام ببینمت، من اومدم دیگه، میخوام با هم باشیم، اصلا اگه بخوای کاراتو درست میکنیم میتونیم با هم بریم. و لیلی بهش گفتش که تو فکر کردی بعد از این که منو چندین ماه بازی دادی الان با یه مسافرت کردنت من خیلی راحت حرفتو قبول میکنم؟ و از اون ور خط اون پسر زد زیر گریه و گفت من اشتباه کردم و تو اصلا آدم شماره 1 زندگی من هستی، من میخوام همه چیز رو جبران کنم، اگه میشه یه فرصتی به من بده، من دروغ نمیگم. همون لحظه که گفت دروغ نمیگم، گوشی لیلی لرزید و یه پیامی براش اومد. روی گوشیشو که نگاه کرد دید پاپاپ ویدیوی 11 کانال ما براش رفته و همون لحظه متوجه شد که راهی که داره احتمالاً راه درستیه و نباید با چیزی خرابش کنه. موبایل دوباره گذاشت دم گوشش و به اون پسر گفت که نه، تو یه بار زندگی منو خراب کردی، من الان راه خودم انتخاب کردم، اینم نشانشه و من دوباره تو رو راه نمیدم که دوباره بخوای منو اذیت کنی. مطمئنم که داری دروغ میگی، از حرفات مشخصه. و وقتی اینطور محکم با اون پسر حرف زد، پسر شروع کرد بعد و بیرو گفتن که من آره فقط میخواستم برای یه شب تو رو و من خیلی زود برمیگردم و اصلا هیچ برنامه‌ای باهات نداشتم. زمانی که تلفن رو قطع میکنه هم از یک طرف خیلی ناراحت بود هم خوشحال بود، سری میزنه روی ویدیو رو نگاه میکنه و زمانی که ویدیو تموم میشه این داستان رو برای ما میفرسته با چند وایس توی واتساپ و کل داستان و ماجرا رو توی وایس ها و پیام های خودش برای ما میگه، عکس تتوی دستش رو میفرسته و برای ما توضیح میده که همین حالا هم الان که داره کار میکنه و اون پسر رو دیگه قبول نکرده، چند تا دوست خیلی خوب نزدیک داره و همه آدم ها ازش انرژی خوب رو میگیرن. ولی با همون ویدئویی که از ما دید و همون پیام 11 که نشانه‌ای بوده از سمت کائنات براش، تونست دوباره به همون مسیر برگرده، اون داستان رو تموم کنه و ناامید نشه. متوجه شد که نشانه ها در چیزای عجیب و غریبی هستن زمانی که انتظارش رو نداره. لیلی همچنان صداهایی رو میشنوه، همچنان انرژی هایی رو حس میکنه، به هیچ چیز ماورایی خاصی اعتقادی نداره، هیچ اعتقاد دینی خاصی هم نداره، فقط باور داره که یک انرژی بزرگی هست که حامی ما هست و میدونه که گاردین انجل ها واقعی هستن و نشانه‌ای که دیده بوده رو به عنوان سمبل خودش انتخاب کرده که در مورد همه اینها در ویدیوهای قبلی با شما صحبت کرده. اینکه چه موجوداتی در کنار لیلی هستن، اینکه آیا چشم سومش بازه، مدیومه، یا اینکه نه فقط مادر بزرگشه که مثل یک حصاری در کنارش هست و انرژیش همیشه لیلی رو از دردسرها دور میکنه، فقط روش‌های ارتباطی ممکنه ترسناک باشن، یا اینکه کل این اتفاقها از طرف همزاد لیلی میتونه باشه.
شاید همزادشه که میخواد از یه سری چیزای منفی دورش کنه، یا دوست پسرش رو ازش دور کرده، خانوادهش رو دور کرده، ولی چرا توی این مسیر انقدر احساس قدرت دوباره پیدا کرده؟ چرا حس میکنه راهش درسته؟ تصمیم این که چه موجودی هست که هنوز و همچنان، چه موجوداتی هستن که با لیلی ارتباط دارن و چطور زندگی این آدم میتونه تحت تاثیر قرار گرفته باشه با خود شماست. ولی لیلی گفت که به شما بگم زیر کامنت ها هر سوالی که ازش دارید، اینکه چطور زندگیش رو با این صداها، با این اتفاقات میگذرونه، تک تک اونها رو میخونه و به طور ناشناسی به شما جواب میده. پس بدونید هر چیزی که بگید صاحب اصلی این ماجرا که اون رو زندگی کرده خواهد خوند. تصمیم نهایی همیشه با خود شما هست. نشانه ها همیشه منتظرتون خواهند بود.